در 3 سال اخیر 28 تن از فرماندهان ارشد گروه طالبان پس از رهایی از بند به میدانهای نبرد برگشتند. یک گزارش پژوهشی تلویزیون یک نشان می‌دهد که بسیاری از این فرماندهان طالبان اکنون نبرد را در جنوب و غرب کشور رهبری می‌کنند. مولوی صدر ابراهیم الکوزی هم مشمول این افراد است. کسی که به درخواست شورای عالی صلح از بند پاکستان رها شد و اکنون کمیته نظامی طالبان را سرپرستی می‌کند و هماهنگ کننده فعالیت‌های طالبان هم است. ولی آریان در این باره پژوهش کرده است. صلح با طالبان دریچه ای را برای رهایی زندانیان طالب گشوده است. از 100 چهره های برجسته جنگی طالبان در میدان های نبرد بازداشت می شوند، از سوی دیگر دریچه ای برای رهایی آنان گشوده می شود. در این گزارش دریافته ایم که در 3 سال اخیر 28 تن از فرماندهان ارشد گروه طالبان پس از رهایی از بند به میدان های نبرد برگشتند. چهره های بسیار نزدیک به ملا عمر رهبر گروه طالبان هم در میان این افراد، چون دکتر عبدالواسع پوپلزی که خودش را به جای ملا برادر معاون گروه طالبان می داند و باری گل فرمانده پیشین محافظتی ملا عمر نیز هستند. ملا سخیداد، ملا بوریگل از افراد بسیار نزدیک به ملا عمر، ملا اختر محمد نورزی فرمانده جنگی طالبان و مولوی عبدالسلام هموکنون و پس از رهایی اعضای برجسته و فعال شورای کویته هستند. مولوی عبدالرؤوف مخلص پس از رهایی از زندان پل چرخی به حیث معاون حوزه عمومی جنوب غرب گماشته شده است. ملا محمود بارکزی، تور خالد، ملا سراج‌الدین، ملا ظریف بارکزی، اسدالله بارکزی و مولوی غلام محمد بادخیسی از چهره های مهم طالبان بودند که در حال حاضر پس از رهایی از بند از فرماندهان ارشد جنگی این گروه در کندهار، مرجب و ناوی هلمند و نیز در بادخیس هستند. بسیاری از این چهره ها از زندان های بگرام و پل چرخی رها شدند. اکثریت قاطی از دینا با مخالفین جذب نشده به مناطق خود مسخوف کارم، ولی یک اقلیت امکان داره، بعید نیست که به مخالفین دفته باشه، اما آمار دقیقی بر ما معلوم نیست. ملا عبدالرضا قچکزی، مولوی سلیمان رئیس پیشین اداری امور طالبان، داوود جلالی، منصور دادلا، مولوی نورالدین ترابی از افراد بسیار نزدیک به ملا عمر، مولوی عبدالسلام سمنگانی، ملا عبدالرحیم از فرماندهان ارشد پیشین طالبان در هلمند، ملا محمد تخاری والی نامنهاد طالبان در بغلان و مولوی صدر ابراهیم الکوزی کسانی هستند که به درخواست شورای عالی صلح از بند رها شدند و هموکنون از چهره های جنگی و اعضای برجسته و فعال شورای کویته و شورای پشاور هستند. انوارالحق مجاهد پسر مولوی یونس خالص که پس از رهایی از بند پاکستان جریان تازه مستقل را در میان طالبان ساخته است، می خواهد با حزب اسلامی نیز همکار شود. و نصرالدین حقانی برادر سراج‌الدین حقانی پس از آزاد شدنش از زندان به حیث مسئول اکمالاتی شبکه حقانی گماشته شده است. این افراد در کمتر از 1 تا 3 سال گذشته از زندان‌های پاکستان رها شدند. امنیت ملی هم برگشت بسیاری از زندانیان طالب را به میدان‌های نبرد می‌پذیرد. زندانیانی که بیشتر در ولایت‌های کنر، نورستان، پکتیکا و خوست در بخش‌های سرحدی فعالیت دارند. در 18 ماه گذشته حکومت افغانستان به گونه دوامدار تا 2 هفته پیش 2940 تن را پس از محاکمه از زندان بگرام آزاد ساخته است. 2521 تن هنوز هم در زندان‌های بگرام و پل چرخی از سوی ارتش ملی نگهداری می شوند. و اما این زندانیان به کدام معیارها رها می شوند؟ موضوعات زندان بگرام با دیگر دوسیه‌های جرمی در افغانستان هیچ تفاوت نداره. زندانی های زندان بکرام حق تعیین وکیل مدافع دارند، حق صحه محکمه را گناه در محکمه ابتدایی و استئناف و نهایی اگر قناعت نداشته باشند باید حضور پیدا کنند و همچنان هیچ نوع مداخله در این سنیس اگر در سه از اینا شواهد نباشد توسط سارنوالی اینا رها میشه. اینان زندانیانی هستند که به تازگی از زندان بکرام رها شدند. در میان این مردان نوجوانان هم به نظر میرسند، کسانی که چندین سال میشود در بند نیروهای آمریکایی و افغان بودند، مثل این نوجوان که نزدیک به 2 سال را در بند سپری کرده است. تنها در افغانستان نه، بل در بیرون از کشور هم بریتانیاییان و آمریکاییان از رهایی زندانیان خطرناک طالب بسیار نگران هستند. نگرانی هایی که ممکن است بسیاری از این زندانیان به میدان نبرد برگردند. در این میان کسانی هم هستند
که سالهای دراز در برابر حکومت و نظامیان خارجی جنگیدند و این جنگ را رهبری کردند. کسانی هم در میان این زندانیان به نظر می رسند که سخت مخالف نیروهای امنیتی افغانستان هستند. دعوا به اسلام که نیست. دعوا به اسلام که دادی قریش و مشران و ابجهلم در ټاپه لګوي. مسلمان سره دا نیست چې مسلمان در ټاپه پر دې ځای ولګي. مسلمان یوره پریښودل سنت طریقه یوره لنګوټه چورس کاری. بریتانیایی ها هم 102 تن از زندانیان طالب را به حکومت افغانستان در زندان بکرام سپردند. اما تا کنون از سرنوشت پرونده های این زندانیان خبری نیست. بسیاری از این افراد با پادرمیانی های از بند رها شدند. کسانی که در گذشته ها پس از رهایی به میدان نبرد برگشتند. چون ملا عبدالقیوم زاکر به جنگ و مولوی دستگیر. این هم کسی است که پس از 3 سال زندان 2 ماه پیش از بند رها شد، اما در روزهای اخیر میخواست که عبدالرب رسول سیاف رهبر پیشین جهادی را آماج حمله انتحاری قرار دهد. این آخر کار نیست. حکومت هنوز هم میخواهد که این زندانیان رها شود، کاری که همکنون در زندان بگرام جریان دارد.